نه جاش خوبه من که ببینه بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ما داریم به حوزه نزدیک میشیم. همیشه نزدیک‌های این مسئله مربوط به الان هم نیست. در تمام شاید قرون گذشته که اسلام بوده این مسئله بوده. خیلی هم مشکلات داشته به خاطر اینکه در خیلی از جاها امکان رویت نبوده و خیلی از معلمان رو سیروزه تمام کردن به خاطر اینکه به دلایل شرایط جوی یا افق کوتاه یا غبارآلود بودن محیط نتونستن ببینن و در نتیجه رفتن سیروز دیگه لازم هم نیست محدوده بشه و ما رو سیروزه تمام کرد. خوشبختانه خب با توسعه علم بعضی از ابهامات عید روشن شده که احتمال رؤیت ما کی هست، به خصوص در دوران اخیر که دیگه نقشه‌های نسبتاً دقیق از وضعیت ما و رؤیت ما مشخص شده و میشه تا حدی به اونها استناد کرد. در واقع بحث این بلند اصلا لازمه. من فکر کنم چرا میرسه داریم ظرف اینم یک میتونه الان یک گوشه کار شد. کلا بحث روز عید فطر یا شروع هر ماه میلاد، هر ماه عملی یک بودش علمی است، یک بودش فقهی است. بخشی رو علم باید جواب بده و بخشیش رو باید فقه جواب. امروز میخوام در مورد همین یه مقدار صحبت بکنیم که مبنای علمی این چی هست و یک مقداری هم مبانی فقهیش رو هم بخوام یه مروری بکنیم ببینیم از ترکیب دوتا بالاخره میتونیم جمعه رو بکنیم یا مجبوریم تا شنبه. اینی که بحث امروز ما میشه گفت که سه بخش هست. اول یه مقدار در مورد رابطه زمین، خورشید و ماه صحبت میکنه که اینا ارتباطشون با هم چجوری است. بحث دوم یه نقشه رو بهتون نشون میدم که احتمال رؤیت هلال رو به ما نشون میده در روز پنجشنبه همین هفته. و در بخش سوم یه مقداری در مورد نظرات مختلف فقهی یعنی مراجع مختلف اشاره می‌کنیم که در واقع بحث از نظر تکمیل بشه. خب میشه بریم توی بعدی. میشه فول اسکرینش بکنیم. بلدش یکی دیگه. خب توی قسمت چپ تصویر منظومه شمسی رو میبینیم. منظومه شمسی
میدونید که یک خورشید داره در وسط که نور تولید میکنه و حرارت و در دور و برش هم 9 تا پلنت یا سیاره هست که به دور خورشید با سرعت‌های مختلف در مدارهای مختلف گردش میکنه و یک دور گردش کامل اون رو 1 سال می‌کنه. بنابراین یه دور که زمین به دور خورشید میگرده ما بهش میگیم 1 سال شمسی برای کره زمین. یک دور گردش کامل ماه به دور خورشید میشه 1 سال قمری. خب این پلنت ها، این سیارات که یکیش هم زمین هست، ماه داره. کره زمین هم ماه داره. درسته، ما یه دونه ماه داریم که همه هواهم سر همین ماهی است که مربوط به کره زمین هست. بعضی از سیارات دیگه هم ماه دارن و چند تا دارن، بعضی اصلا ندارن. از این نظر یه تفاوت وجود داره. خب در سمت چپ شما تصویری که میبینید خورشید رو میبینید و 9 ستاره‌ای که تا الان شناخته شده و اون سومی که ارث هست یا کره زمین رو نشون میده که به دور خورشید میگرده. در سمت راست این سالهایی رو که گفتم رو توضیح میده. یک دور گردش کامل زمین به دور خورشید میشه 1 سال شمسی که 365 روز طول میکشه. ما که میبینیم اونجا در بالا تصویرش رو، ماه به دور زمین گردش میکنه. یک دور گردش ماه به دور زمین 27.3 روز هست. 27.3 روز هست و یک گردش کامل به دور خودش در یک ماه هم 27.3 روز طول میکشه و این باعث میشه که وقتی که ماه گردش میکنه به دور زمین، ما همیشه یک طرف ماه رو فقط میبینیم. مثلا من اینجا زمینم، اینم ماهه که حالا یه طرف این ور داره، طرف اون ور داره. این به طوری گردش میکنه که من همیشه فقط این رو میبینم. ماه رو هیچ وقت پشتش رو ما نمیتونیم ببینیم از روی زمین. اگه کسی بخواد ببینه پشتش چه خبره، باید سوار سفینه‌های فضایی بشه بره اون طرف پشت ما رو. بنابراین یک گردش کامل ماه به دور خودش، چون ماه به دور خودش هم میگرده، منتها یک ماه این 27.3 روز طول میکشه که دور بگرده، به همین مقدار هم طول میکشه که دور خورشید، دور زمین بگرده. درست شد؟ 27.3. اما این مجموعه ماه و زمین، مجموعه ماه و زمین در عین حال دور خورشید هم میگردن. یک ماه گردش این به دور خورشید 29.5 روز هست، نه 27.3 روز. این تفاوت به خاطر اینه که این مجموعه هم خودش در حال حرکت، یه مقدار شیفت پیدا میکنه، دیلی میکنه. این باعث میشه که ما به یک ماه قمریمون میشه 29.5 روز که وقتی که کامل به دور زمین میگرده میشه 12 ماه رو پر میکنه. خب من حالا اینو تو تصویرم یه بار به شما نشون بدم. من برمیگردم سر این که خورشید بود، اینم سیارات مختلف که به دور خورشید میگردن، اینم کره زمینی که به دور خورشید میگرده و سیارات دیگه و آخرینش هم که شماره 9 هست و پلوتو هست که خیلی هم قدیمی نیست، شاید چند ده سالی هستش که کشف شد. خب این حرکت زمین به دور خورشید هست. زمین یه دور خودش میگرده 24 ساعت طول میکشه
یه دور کره زمین میگرده 365 روز میکشه و ما یک دور کره زمین که میگرده 27.3 روز هست که حالا اینجا نوشته 28. دور خودش هم همینطور. و چون این مجموعه به همراه زمین با هم حرکت میکنن، یک ماهش به جای بشه 28 روز یا 27 روز بشه 29 روز. به این دلیل ماه قمری به طور متوسط 29.5 روزه که عملا ما یک سال باید بکنیم 30 روز، یک سال بکنیم 29 روز که در کل بتونه مدتش رو کامل بکنه که میشه 355 روز. خب بریم تصویر بعدی. خب این تصویر به ما نشون میده که چرا ما یه تیکه از ماه رو میبینیم، یا اصلا مفهوم هلال ماه که ما میگیم یعنی چی؟ موقعیت زمین و ماه و خورشید یه حالت مثلثی دارن، اینطور نیست که دائم توی یه راستا باشن. وقتی که در یک راستا قرار میگیره حالت مقارنه است، یعنی شروع ماه. وقتی که یک مقداری ماه حرکت میکنه، ما یه تیکه از ماه رو میبینیم که ما میگیم هلال ماه. ببینید در اینجا این زمان ماه، این زمینه، این ماه، این خورشیده. خورشید به زمین به ماه میتونه. البته این همیشه در یک راستا نیست. این در این تصویر برای اینکه یه مقداری ساده تر بشه این شکلشون داده شده. و ما هیچ روشنایی از ماه رو وقتی که روی زمین هستیم نمیبینیم. ما داریم اینو میبینیم، این تیکری که تاریکه میبینیم، هیچ چیزی از روشنایی نمیبینیم. اما وقتی که یک مقداری گردش میکنه ماه میاد اینجا، نور خورشید میتابه به این تیکه، این تیکه رو هم روشن میکنه و ما که روی زمین هستیم این تیکه از ماه رو میبینیم. این کوچولویی که از ماه میبینیم همون هلاله. حالا روز اولش میشه روز اول، روز دوم میشه دوم، سوم، همینطوری تا کامل میشه. بریم تو تصویر بعدی. خب این نشون میده که هلال شب اول، هلال شب دوم، سوم چطور سایزشون فرق میکنن. مثلا بریم توی 29 دیمونت، یعنی ماهی که 29 روزه، اون بالا اولینش، بریم تو بعدی، اون اولینش نازکترین هلالیه که ما میبینیم که شب اوله. بعد اون دومی شب دوم، سوم، چهارم، هفتم، چهاردهم کل قرص ماه روشن میشه. بعد دوباره از اون برعکس میشه، شروع میکنه به کوچکتر شدن تا زمانی که دوباره برمیگرده به یک نازکی و کاملا محو میشه. خب من اینجا میخوام دو تا مفهوم رو براتون قشنگ یادآوری کنم چون خیلی مهمه. ما یک هلال ماه داریم که اگر بخوایم ببینیمش باید یه مقداری کلفتی داشته باشه که بتونیم ببینیم، چون فاصله از خیلی دوره و چشم ما هم قادر نیست که اون فاصله رو بتونه با اون دقت ببینه. باید یه مقداری کلفت بشه که بشه دید. ما به این حالت میگیم رؤیت هلال، یعنی دیدن هلال. خب که میتونه با دستگاه باشه، با تلسکوپ باشه، یا اینکه با چشم باشه. یه چیز دیگه داریم که اسمش هست تولد ماه. تولد ماه لحظه است که بلا فاصله ما از حالت ماه قبلی شروع میشه به ماه بعدی و هنوز هیچ هلالی تشکیل نشده. لحظه است که میشه گفت که صفر هلال هست. ما به اون میگیم تولد ماه.
چشممون قادر نیست زمان تولد ما رو ببینیم، باید یه ذره کلوفتر بشه که ببینیم. الان معمولا میگن حدود 7 تا 8 درجه باید از این 360 درجه 7 تا 8 درجه باید روشن بشه که بشه دیدش. بنابراین وقتی که صحبت از رؤیت هلال میشه، یعنی ما مثلا 7 درجه روشن شده که ما بتونیم ببینیمش. خب در گذشته‌های دورتر نمیدونستن لحظه تولد ما که، یعنی فقط علمی میشد بررسی. بنابراین همیشه بحث روی این بوده که رؤیت هلال که اتفاق میفته. هنوز هم همینطوره، یعنی الان هم همچنان روی رؤیت هلال صحبت میکنه در تولد. توی تصویر بعدی، این بخش اول بحث هم بود که مفاهیم نحوه گردش زمین و ماه و خورشید رو، مفهوم تولد ما و مفهوم رؤیت هلال رو خدمتتون عرض کردیم که بریم روی نقشه مربوط به پنجشنبه این هفته که ببینیم که وضعیت هلال ماه در این هفته و در واقع در روز پنجشنبه به چه وضعی خواهد بود. بریم بعدی. خب حالا قبل از اینکه اون رو بگیم، یه چند تا اطلاعات فنی در مورد ما هست که فکر کردم بد نیست اینا رو من تکرار بکنم. گراویتیشنال لاک حالتی است که همون که به دلیل اینکه ما به همراه زمین داره گردش میکنه و همیشه یک فیسش شما میبینید، در نتیجه این رو بهش میگن لاک شدن در اثر جاذبه. یعنی ماه نمیتونه بیشتر از مقدار زاویه‌ای که همراه زمین میگرده دور خودش بگرده و به همین دلیل ما همیشه یک طرفش رو میبینید. 27 ماه 3 روز طول میکشه که یک گردش ماه به دور خودش اتفاق بیفته. فاصله زمین تا ماه حدود 400,000 کیلومتر هست و عمر ماه 4.5 میلیارد سال هست. حتما دیگه به خاطر میارید که کل عالم عمرش حدود 13.79 میلیارد سال هست. یکی از قدیمی ترین کهکشان راه شیریه، ولی یکی از جوانترین منظومه هاش در این میلکی وی یا کهکشان راه شیری منظومه شمسی است که حدود 4.5 میلیارد سال عمر داره. منظومه شمسی تقریبا خورشیدش و بعد سیاراتش و از جمله زمین و ماه، اینا همشون نسبتاً جوانن و عمرشون 4 میلیارد سال هست. هوا که البته اونجا در واقع نوع هوایی که هست بیشتر کربن و اینهاست که دانسیته اون 3 گرم بر سانتی متر مکعب هست. گراویتی، جاذبه ماه 1.6 متر بر مجذوب ثانیه هست. گراویتی در کره زمین 9.8 هست که من وقتی که اینو ول میکنم پایین، در ماه اگر ما اینو ول بکنیم بازم میفته پایین، ولی اینجوری میاد پایین چون شدت گراویتیش خیلی کمتره، حدود 15% هست. و قطر ماه رو هم که اینجا گفته که 1737 کیلومتر است. شعاع ماه. خب بریم سراغ تصویر بعدی. خب اینو هم بزرگ بکنید. این عمده بحث ما امروز ما توی همین تصویر هست.
که به ما نشون میده که به هنگام غروب آفتاب در روز پنجشنبه در کجاها میشه ماه رو دید و چقدر دید. خب این اجزاشو من یه توضیح بدم. اون بالا که نوشته دیت پنجشنبه 20 آپریل 2023، پنجشنبه همین هفته. روی تصویر شما خطوطی رو میبینید به رنگ سفید که قاره‌های مختلف رو نشون میده. درسته؟ قاره آسیا، اروپا، آفریقا و آمریکای شمالی، آمریکای جنوبی. من البته یه بارم میرم اونجا دوباره اینا رو نشون میدم، ولی الان یک توضیحی بدم در موردش. و بعد 4 رنگ رو میبینیم، رنگ‌های قرمز، طوسی، آبی و سبز. و این بقیه‌اش هم که سیاهه. سیاه یعنی جایی که به هنگام غروب ماه قابل رؤیت نیست. قرمز و طوسی با یه اختلاف کوچکی یعنی اینکه ماه رو میشه دید، منتها با دستگاه‌های اپتیک، با تلسکوپ و اینا میشه دید، با چشم معمولی نمیشه. قسمت آبی و سبز رنگی رو نشون میده و نواحی رو نشون میده که به هنگام غروب آفتاب روز پنجشنبه این هفته میشه ماه رو با چشم دید. مثلا آبی روشن‌تر یعنی اگر هوا تمیز باشه میشه دید، اگر غبار باشه نمیشه دید. توی سبز که میگه کاملا میشه دید، شرطی که ابر نباشه. خب این تصویر به ما چی میگه؟ به ما میگه که پنجشنبه این هفته به هنگام غروب آفتاب در اقیانوسیه و در آسیا امکان رؤیت هلال ماه نیست و همینطور در نصفی از آفریقا. اما اروپا و نصفی از آفریقا امکان رؤیت هلال هست با دستگاه اپتیک، با تلسکوپ. میرسیم به ناحیه خاکستری که شمال آمریکای لاتین و ایسلند رو نشون میده. بعد میرسیم به آبی که آمریکای شمالی رو نشون میده. پس در آمریکای شمالی امکان رؤیت هلال وجود داره. خب اینجا یه ذره مشکل میشه. مشکل این هستش که اینکه ما دوست داشته باشیم که یه روز همه جای دنیا عید باشه نمیشه. نه، یعنی این مسئله علمی است. به لحاظ علمی امکان این که یک روز عید بشه سر تا سر کره زمین امکان پذیر نیست. البته ممکنه در هر 100 سال یک بار ممکنه اتفاق بیفته. و اونی که هلال مثلا در شرق ژاپن دیده بشه، بعد دیگه در تمام اون روز بشه برای همه مردم عید. که خب این احتمال خیلی کمه، یعنی مثلا نه اینکه صفره، ولی مثلا هر 100 سال 200 سال ممکنه یک بار اتفاق پس سوالی که الان مطرحه که آیا روز جمعه این هفته عید هست یا نه؟ با توجه به اینکه باید در غروب پنجشنبه ماه دیده بشه، جواب اینه که در مورد اقیانوسیه، آسیا از جمله عربستان و ایران ماه قابل رؤیت نیست. بنابراین قطعاً برای این کشورها روز جمعه عید نخواهد. در مورد، حالا میرم یهو اون طرف خط، در مورد آمریکای شمالی امکان رؤیت هلال وجود داره. بنابراین کسایی که در آمریکا هستن میتونن روز جمعه رو عید بگیرن.
مشکل سر اون قسمت قرمز هست که ما هم اینجاییم، یعنی اروپا. اینجا به رنگ قرمز هست. حالا من باشم همه یه بار دیگه با نقشه توضیح بدم. خب این کل کره زمین که گرد بوده، بریدنش صافش کردن که یک صفحه بشه. درست؟ این آسیاست تا اینجا، این اقیانوسیه، این آفریقا، این تیکه اروپا، اینجا هم انگلستان، این آمریکای لاتین، این هم آمریکای شمالی. این ناحیه کلاً سیاهه، یعنی ماه قابل رؤیت نیست. اقیانوسیه، مالزی، اندونزی، ژاپن، روسیه در قسمت شمالی، بعد این عربستانه، این ایرانه، این عراقه. هیچ کدوم از اینا ماه قابل رؤیت نیست. بنابراین برای همه این کشورها این شروط شنبه. این تیکه از آفریقا، یعنی آفریقای شمالی، مثل مراکش و تونس و اینها، و اروپا از جمله انگلیس، جاهایی است که ماه وجود داره. مثلا شاید 6 درجه ضخامت داره، 5 درجه ضخامت داره و فقط با تلسکوپ میشه دید. اینجا که آمریکای شمالی هست، ناحیه‌ای است که قابل رؤیت اگر هوا مثلا گرد و غبار نباشه. اینجا هم همینطور، اینجا بخشیش یعنی آمریکای جنوبی، بخشیش اصلا قابل رؤیت نیست. در جنوب این قسمت که برزیل هست شبیه ماست و قسمت شمالش میشه گفت که جزء کاتگوری اونایی است که با دستگاه اپتیک میشه دید. این دو تا رنگ ناحیه است که با اپتیک میشه. خب این تیکه که یه مقداری بحث روش هست از علم خارج میشه، وارد فقه میشه. یعنی باید دید که مجتهد نظرش چیه. بعضی از مجتهدین اعتقاد دارن که ماه رو باید با چشم دید. اینکه وجود داره کافی نیست، باید با چشم دید. این یک. و باید با چشم غیر مسلح دید، یعنی تلسکوپ قبول نیست. مثلا آقای سیستانی از جمله مراجعی هست که معتقدن که باید با چشم غیر مسلح دید. برای این افراد مسلمه که روز جمعه بازم عید نیست. برای اینکه تو این ناحیه، برای اینکه در این ناحیه یعنی اروپا با چشم غیر مسلح نمیشه ماه رو دید. پس به اصطلاح پیروان آقای سیستانی هم تکلیفشون روشنه. اما مراجعی که معتقدن که با چشم مسلح هم اگر دید قابل قبوله، مثلا آقای خامنه‌ای، منطقاً یعنی این نقشه به ما اینو میگه. این نقشه به ما اینو میگه که میتونن روز جمعه عید بگیرن. اما تجربه سال گذشته نشون میده که نخواهیم گرفت. مثلا مرکز اسلامی که این کار رو متصدی هست، اونها از این منطقه پیروی میکنن و در نتیجه به احتمال زیاد روز جمعه رو اعلام نخواهند کرد. البته دلتون صابون زدین، فکر کنید که احتمال بالای 90% نخواهند. خب در نظرات مراجع یک بحث دیگه هم که غیر از رؤیت
مسلح به اصطلاح با چشم مسلح و رویت با چشم غیر مسلح که همیشه این موضوع وجود داره، تفاوت باید قائل شد بین رؤیت و بودن. خب ما هممون میدانیم که روز پنجشنبه در این منطقه ماه وجود داره، یعنی علم اینو نشون میده دیگه، ثابت هم شده. ولی مراجع معتقدن که باید دید، یعنی یک کسی ببینید، چه اون مسلحش چه غیر مسلحش، باید عمل رؤیت انجام بشه. شاید در آینده کم کم این تمایل بیاد که توافق بکنن که اگر وجودم داره قبول بکنیم. از یک جهت هم مشکلی نیست، وقتی که ما یک قاعده ای رو پیروی میکنیم، این هم در مورد شروعش هست هم در مورد پایانش. بنابراین وقتی که شروع ماه رو ما باید حتما با چشم غیر مسلح مثلا ببینیم، اون میشه ملاک شروع ماه. همین ملاک رو هم بذاریم برای پایان ماه. این یک منطقی است که قابل قبوله، یعنی نباید شروع رو بیایم بگیم که بر اساس چشم غیر مسلح شروع میکنیم، ولی خاتمش رو میگیم بر اساس چشم مسلح که یه روز کمش کنیم. این کار باید از یک قاعده و قانون پیروی. یک خط اینجا وجود داره که این خط نشون میده که در این زمان ما اون کلوفتی رو پیدا کرده و از شانس بد شما این کلوفتی قبل از انگلستانه، ولی چون اگر ابزار مسلح وجود داشته باشه و مقلد کسی باشه که معتقد با چشم مسلح قابل قبوله، برای اون افراد روز جمعه میتونه عید بشه. خب بریم بعدی. خب این روز بعدش نشون میده، یعنی جمعه هنگام غروب آفتاب شما میدونید که در سرتاسر دنیا قابل رؤیته. بنابراین هرچند لزومی نداره، چون 30 روز شده تا آخر جمعه خود به خود میشه 30 روز و دیگه نیازی هم نیست به رؤیت، ولی نقشه به ما میگه که در غروب روز جمعه ماه در تمام دنیا قابل رؤیت. خب بریم تصویر بعدی. خب این تقریبا این رو گفتم، یه بار دیگه مرور میکنم که این تفاوت‌ها روشن بشه. ما یه چیز داریم به نام مون برث، یعنی تولد ماه. اون لحظه است که هنوز ما هیچ ضخامتی پیدا نکرده. خب که در مورد ما روز پنجشنبه صبح زود اتفاق میفته. توجه کردید؟ پنجشنبه این هفته صبح زود به حساب ساعت انگلیس ماه متولد میشه. با این حال تا بعد از اون اونقدر کلوف نمیشه که بتونیم فرداش رو بگیریم. خب این منبر زمانی رو ما بهش میگیم که ماه رو میتونیم ببینیم که حداقل 7 درجه کلوف شده باشه یا این تقریبی است. بعضی از مراجع در فتواشون به رؤیت محلی اعتقاد دارن، ولی بعضی ها نه. رؤیت محلی مثل همین آقای سیستانی یا آقای خمینی، در حد اطلاعی که من دارم، معتقد به لوکال هستن، یعنی هر تو منطقه خودتون اگه ببینید کافیه و لازم و کافیه. بعضی ها میگن گلوبال یه خورده پیچیده میشه، مثلا در شرق یا در غرب. اگر در شرق باشه، در شرق دیده بشه، تمام کشورهای غرب رو دیگه شامل میشه. یعنی اگر در ژاپن، در هند ماه رؤیت شد و ثابت شد که گفتن مثلا فرداش عیده، دیگه تمام کشورهایی که به سمت غرب میرن همشون میتونن فردا رو عیده بمونن.
اما برعکسش نمیشه. خب با چشم غیر مسلح و چشم مسلح، این هم اختلافی است که گفتن بعضی از علما معتقد به چشم مسلح هستن و بعضی ها معتقدن که باید حتما با چشم معمولی دیده بشه. یکی دیگه از نظرات فقهی اینه که میگن اگر در یک جایی ماه دیده شد و شب اون و شب محل شما یا شب کشور شما یکی بود، یعنی سیم نایت هستین، شما رو هم شامل میشه. این موضوع الان دیگه شاید به شکل این که توضیح دادن. یه بحث دیگه ای که در بحث رؤیت ما هست اینه که آیا پدیده رؤیت هلال ماه یک پدیده دینی است یا علمی است؟ آیا دولتی یا حکومتی است یا فردی است؟ یه مقداری خب این بحثش مفصل، فرصت شد نداریم. خیلی خلاصه اگه بخوام بگم، طبق نظر تمام مراجع اگر برای شما به هر نحوی ثابت شد که ماه وجود داره، برای شما عیده، ولی اینکه همه بگن نیست. این طبیعتا اتفاق نمیفته ولی قاعدت بر این هست. پس از این نظر برای یک فرد کفایت میکنه که برای ثابت بشه که ماه یک جایی وجود داره، یعنی دیده شد، رؤیت شد. یکی از مسائل این است که مثلا اگر در فرض بکنید ایران ما چند مرجع داریم، نظراتشون یه مقداری مختلفه، بعد حالا ما میخوایم عید رو بگیریم، چیکار بکنیم؟ آیا این یک چیز حکومتی میشه؟ حکومت مثلا اعلام میکنه فردا عید باید همه تبعیت کنن، یا هر کسی از مرجع خودش باید تبعیت؟ منطقاً این که هر کسی باید از مرجع خودش تبعیت بکنه، ولی حرمت یک کشور و حکومت رو هم البته خوبه که رعایت بشه. بهترین شرایط این دو تا با هم تفکیک بشه و روزی رو توافق بکنن، هم علما هم حکومتی، که اون روز باشه که شیرینیش برای مردم بشه. این موضوع تو اینجا هم هست و همه جا هست. اگر همه مسلمان‌های مثلا انگلیس، همه مسلمان‌های لندن یک روز رو بگیرن، یک روز با هم شروع بکنن، یک روز رو با هم تموم بکنن، این خیلی لذت بیشتری و بهتری داره برای وحدت مسلمان‌ها تا اینکه اون تفرقه باشه. این موضوع به این سادگی حل نمیشه، سال‌هاست سرش بحث هست و چیزی نیستش که به این سادگی هم حل بشه. ماه رمضان مثل ماه‌های دیگه قمری یا 29 روزه یا 30 روزه. 28 روز شاید به خاطر اینکه اون گردشه دقیقاً 29 روز نیست. 29 روز یه ذره کمتره، ممکن هر 100 سال 200 سال یه بار بشه 28 روز. ولی هیچ وقت 31 روز نمیشه. پس ماه قمری یا 29 روزه یا 30 روزه. لزوما هم یک درمیون نیست. گاهی ممکنه 2 تا 30 روز پشت سر هم بشه، بعد 2 تا 29 روز. بریزم تو این پلوه رو مهم اینه که ما از یک قاعده ثابت و مشخص در شروع و در پایان من بحث رو همجا خاتمه میدم. اگر دوستان سوال دارن در خدمتتون هستم. آره آمرسیدم. ببخشید این که فرمودید حتما باید غیر مسلح دیده بشه، تو این بزن عوامل پیچش مختلف پایینه اینجا میتونه نقش داشته باشه در حتی اگه ما هم وجود داشته باشه اون 8 درجه‌ای که شما فرمودید میتونه اون خنثی بکنه حتی در خوشمزه بود. این کلا در سال که 354 سال قمری هست میدونه هم در روند تغییر سال هم نقش داشته باشه. اینو چجوری حل؟ نه ما که قرار نیست اینو حل بکنیم، اون خودش داره حل میشه. یعنی پدیده طبیعی به طور طبیعی داره اتفاق میفته. اینکه ما حالا مثلا روز اول شعبان رو، روز اول رمضان رو، روز اول شوال رو
دقیق انجام بدیم یا ندیم، این یه مشکلیه که تو ماست. کره زمین و ما که داره برای خودش زمین میچرخه، درسته، بله ولی مبنا فرض 12 ماه قمری داشته باشیم، میتونه مثلا اون روزهایی که این ماه باید رؤیت بشه، میوان اول ماه، حتی ابر باشه، بله غیر قابل رؤیت باشه. بله کل سیستم رو به هم می‌خوره. سیستم و نمیتونه بر اساس چشم غیر مسلح قابل محاسبه باشه. خب ببینید، بحث چشم مسلح و غیر مسلح یه بحث فقهیه. هر کدوم دلایلی دارن برای خودشون، خیلی هم ساده نیست. هر دوشون دلایلی آوردن برای اینکه چرا باید این کارو بکنن. این فقط برای بحث تشخیص شروع ماه یا پایان ماه. خب همین میتونه توی ماهای مختلف تاثیر. آره مثلا ماه بعد متوجه میشن یه روز اشتباه کردن. داشته. بله. بعد مثلا معلوم میشه ماه بعد اشتباه کردن، بعد جبرانش میکنن دیگه. مثلا امسال رو 30 روز ما میگیریم، بعد معلوم میشه که نه 29 روز بوده. یعنی بر اساس علمی نمیشه، بعد تبصره میزنن. بله بله. خودخواسته میتونه کارو. حالا کلمه خودخواسته رو نمیدونم، ولی آره دیگه بالاخره یه جوری رفع و رجوع میکنن. بله سپاس. خب اگر سوالی نیست، با صلوات بر محمد و آل محمد جلسه رو ختم. اللهم صل على محمد و آل محمد. با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. استفاده می‌کنیم از استاد احمد نجفی در مورد شرح دعای وداع ماه رمضان. بفرمایید استاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال الإمام زين العابدين عليه أفضل الصلاة والسلام: ونحن مودعوه وداع من عز فراقه علينا. ونحن قائلون: السلام عليك يا شهر الله الأكبر ويا عيد أوليائه. وداع ماه مبارک رمضان همون مقدار سخت است که ورود به ماه مبارک رمضان سخت بوده است. بستگی دارد که ما آسانی و سختی را چگونه تفسیر کنیم. دعایی از صحیفه سجادیه از امام زین العابدین علیه السلام، دعای 45 هست که بخش‌هایی از اون را خدمت شما قرائت نمودم. قبل از همه چرا باید وداع کرد و وداع چیست؟ استفاده کردیم از بیانات برادر ارجمند ما قبل از ما، آقای دکتر. وداع در لغت به معنای روی گرداندن هست از چیزی که لازمه آن ترک آن چیز هست و رها کردن آن. دو نوع وداع هست به طور خلاصه. یا بخاطر اینکه ما وداع میکنیم چون که آن چیز آزاردهنده است، مثل یک بیماری، و دوست نداریم که همراه ما باشد.
گاهی مصاحبت و همنشینی با شیئی یا ماهی به قدری دلپسند بوده است، ولی ما مجبوریم که وداع کنیم چون چاره‌ای جز آن نیست. اما امکان بازگشتش وجود دارد. مانند وداع بستگان میریم بستگان را ملاقات میکنیم و وداع میکنیم. وداع ماه رمضان مبارک نزد اولیاء الله تعبیراتی براش گذاشتن و ذکر کردن. میفرمایند که زمان و مکان خودش احساس دارد گاهی. لذاست که روز قیامت خداوند متعال گاهی اعضای ما گاهی مکانها را به عنوان جای فرا می‌خواند. زمان را هم خداوند متعال همچنین احساس دارد و زنده است از یه لحاظ در لسان روایات. البته در سنت اسلام هنگام جدایی از برخی از چیزها سنت است که دعای وداع ذکر شده است. گاهی راجع به مکانهای مقدس است و گاهی راجع به شخصیت‌های مقدس. کسی می‌رود به مدینه، وجود اقدس پیامبر اکرم را زیارت می‌کند و وداع می‌کند. یا همچنین برخی از امامانی که در زمان خودشان زنده بودند، مردم می‌رفتند ملاقات می‌کردند، مدتی می‌ماندند مدینه و بعد وداع می‌کردند. در لسان روایات برای وداع یه سری مستحبات ذکر شده است. برای مکانها و شخصیتها زیاد صحبت از وداع شده، اما راجع به زمان فقط ماه مبارک رمضان هست که در روایات راجع به آن کلمه وداع را به کار برده شده است. کتاب‌های حدیث مانند کتاب‌های من لا یحضر الفقیه شیخ صدوق، مصباح متحجج شیخ طوسی، اقبال الاعمال سید ابن طاووس و همچنین وسائل شیعه شیخ خالد عاملی راجع به وداع قبر پیامبر، خانه خدا، همه اطهار، وداع خود مسجد پیامبر اکرم و ذریح اهمیت‌ها دعاهایی ذکر شده است و آدابی ذکر شده است. شیخ صدوق از امام جعفر صادق علیه السلام نقل می‌کنند، روایت از جابر بن عبدالله انصاری راجع به وداع ماه مبارک رمضان. جابر که همون شخصی است که اولین شخصی بوده است که به زیارت امام حسین علیه السلام میاد کربلا بعد از شهادت ایشان، میگوید من آمدم پیامبر اکرم را در مسجد نبوی دیدم. حضرت چشمشون که روز جمعه آخر ماه رمضان بود، چشم حضرت که به من افتاد، به من فرمود که این گونه دعا کن: ای جابر، این آخرین جمعه است، تو از رحمت پروردگار محروم نباش. فرمود اینجور دعا کن: اللهم لا تجعله آخر العهد من صیامنا. خدایا این ماه را آخرین ماه مبارک رمضان قرار نده از ایام صیام ما. و ان جعلته فجعله لنا مرحوم. و اگر این ماه را آخرین ماه عمر ما قرار میدهی، خدایا ما را بیامرز در این ماه، مرحوم قرار بده، آموزش دیده قرار بده. ولا تجعله لنا محروما. چون قرار نده که ما محروم باشیم و بهره ای از مغفرت و بخشایش تو نداشته باشیم. فرمودن که اگر این دعا رو کنید دو تا نتیجه داره: یا اینکه خداوند متعال عمر شما را به رمضان سال بعد متصل خواهد کرد،
یا اگر عمر شما کفاف نکند خداوند متعال شما رو در حالی از این دنیا میبرد که بخشوده شده باشید. این روایت در فضائل الاشهر الثلاثه صفحه 139 ذکر شده است. همچنین ابو بصیر از امام صادق علیه السلام در کتاب من لا یحضر در جلد دوم صفحه 166 روایت را ذکر می کند که از امام سجاد علیه السلام که آقا همیشه در آخر ماه مبارک رمضان آمرزش را از خدا می‌خواست و خدا را شکر و سپاس می‌کرد. خداوند متعال چنین نعمتی به ایشان یا به همه مسلمین عنایت کرده است. شکر می‌کنند در آخر ماه مبارک رمضان برای انجام اعمالی که خداوند متعال توفیق آن را به ما داده است. لذا خود این جای شکر داره. خداوند متعال در این ماه مبارک رمضان درهای رحمتش را برای ما گشوده است. ما این را نمیتوانیم حس کنیم مگر اینکه احساس کنیم که یک انسانی یا خود را در ایمیجینیشن خودمون، در تخیلات خودمون احساس کنیم که به خاطر کثرت گناهان من در زندانی ملائکه قرار گرفتم و الان است که ملائکه من را کشان و زنجیر کنان دارن به سوی چیه؟ جهنم میبرند. چشمم را باز میکنم و میبینم خداوند متعال درهای رحمتش را در ماه رمضان باز کرده است و دستور میدهد به ملائک که هنوز این بنده مرا اجازه بدهید استغفار کنم. اونجاست که ما دقیقاً میتونیم احساس کنیم که چه نعمت بزرگی را خداوند متعال به ما داده است. لذا امام سجاد در این دعا میفرماید اول باید ما حمد و سپاس خدا را انجام بدیم که خداوند متعال به ما این توفیق را داده است که بندگی او را بکنیم. چه بسا کسانی هستند که ماه مبارک رمضان وارد می شود و خارج می شود و بهره ای از این ماه نمی برند، مشغول مادیات یا معاصی خود است. علمای عرفان یه تفسیر دیگری دارند از وداع ماه مبارک رمضان. می‌فرمایند که انتهای ماه مبارک ما برمیخوریم به عید فطر و بسیار اونایی که بزنسمن هستن همچنان که شما میدانید این رونیو ماه آپریل را میگه که شما حساب کتاب تو یا تکس فتر تو به ما بفرست. میفرمایند که تکس فتر معنوی مؤمنان و اولیاء الله همین ماه مبارکه، انتهای ماه مبارک رمضان هست که ما باید بسنجیم و خود را امتحان کنیم که آیا از سنگینی گناهان خود را سبکبار کرده ایم یا نه. لذا عید فطر لمحه است که تمام اعمال ما نتیجهش را به ما میدهند، سرتیفیکت را به ما میدهند، کارنامه تمام ماه را یا تمام سال را به ما میدهند. و اون لحظه است که انسان به روزی است که به بلوغ روحی و معنوی میرسه. تمام ماه مبارک را انسان با اخلاص نیت و عمل صالح روزه میگیرد. آخر ماه که میشه به بلوغ معنوی و روحیش میرسه. اینجاست که خداوند متعال روز عید فطر پاداشش را به او میدهد. برای روزه‌داران بلوغ روحی روزه‌داران زمانی است که عید فطر فرا برسد
و به نتیجه اعمالشون اونها چیه؟ میرسن. چرا؟ به خاطر اینکه 1 ماه کامل غرایز ماده خود را کنترل میکنن و خواسته های نفس را چه کنترل چه تعدیل میکنن. از ابتدای ماه مبارک رمضان انتهای ماه که میرسد موقع جایزه است، موقع نتیجه است و به بلوغ روحی و معنوی انسان میرسد. جایی است که باید جایزهش را از خداوند متعال دریافت کنند. لذا قبل از ماه مبارک رمضان معیار خوشی‌ها، لذت‌های مادی بوده است و معاصی بوده. اکنون معیار چیه؟ بازداشتن غریزه ها هست، کنترل نفس هست که در سوره شمس خداوند متعال بعد از 6-7 تا قسم یاد می‌کند و نفس و ما سواها. چه کرد این نفس با انسان؟ اعدا عدومو که نفس کلتی بین جنبین. ما فکر میکنیم که دیزیز و بالاخره ویروس ها هستند که اونها دشمن ما هستند. می‌فرمایند بزرگترین دشمن ما نفس خود ماست. قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. در اونجا بهترین و بزرگترین پیروزی را برای مؤمنان و اولیاء الله جایی قرار میدهند که انسان نفس خودش را بتواند کنترل کند. و چه زمان شیرینی هست ماه مبارک رمضان که ما بهترین تمرین ها را در این ماه میتوانیم انجام بدیم. از لحاظ کنترل نفس، کنترل غرایز، مبارزه با شیطان نفس، شیطان درونی، خواسته های درونی و شیطان برونی که خود شیطان هست که وسوسه میکنه. لذا میفرمایند که معیار خوشی ها قبل از رمضان لذت های مادی است. بعد از رمضان انسان یواش یواش احساس میکنه که نه، اگر از لذت مادی بگذرد لذت معنوی بالاتر از اون هست و دست یافتنی است. این چنین نیست که فقط تو قصه هاست و تو احادیث و قرآن است. نه، عارفان این راه را که طی کردن رسیدن نشان میدهد که انسان اگر ریاضت کند و بهترین ریاضت ماه مبارک صیام هست، میتواند به این نقطه اوج معنوی برسد و خودش را برساند. لذا شکم را از آب و نان تهی داشتن است که بعد از آن گوهرهای اجلالی جایگزین آن می شود. اگر بتوانیم المعدتو بیت کل دائم، که اینجا 2 تفسیر از دعا کردن که معده مرکز هر نوع بیماری است. اینجا بعضی از عرفا منظور از بیماری را غیر از مادی و ویروس دانستند که سبب اصلی غفلت انسان پرخوری است و وقتی که شکم خالی باشد انسان بیشتر به یاد خدا می‌افته. لذا می‌بینید اونهایی که گرسنگان هستند بیشتر به یاد خدا هستند. در کشورهای مثل اکنون آفریقا و یمن که خداوند متعال مشکلاتشون را حل بفرماید. لذا می‌فرماید گر تو این انبان زدان خالی کنی، پرس گوهرهای اجلالی کنی. اگر بتوانی شکم خیش را برای مدت کم هم که شده برای 1 ماه خالی نگه داری، به مقامات برتر خواهید رسید. لذا عید حقیقی و لذت متعالی در بلوغ روحی است و معنوی که انسان اگر بتواند به اون درجه و مقام برسد و بعد از کنترل خواهش هاست و البته با مبارزه با رذائل اخلاقی، که کسی که بتواند زبان خودش را کنترل
در روایات داریم که صائم فقط این نیست که گرسنه باشد، بلکه چشم او و شکم او، گوش او، احساس او، حتی و شعره، حتی موهای او از گناه و آلودگی ها پاک بتواند خودش را نگه دارد. صائم حقیقی اون شخص است. کنترل خواهش ها، مهار غریزه ها، پس بلوغ روحی و معنوی در اینها نهفته است. و جشن واقعی را انسان آن وقت باید بگیرد که پیروز بر نفس اماره گشته باشد، نه اینکه بر دشمن ظاهری خود پیروز گردد. جشن واقعی اون وقتی است که انسان به بلوغ روحی برسد و اینجاست که باید انسان به خاطر دستیابی به این مقامات عالی و برتر جشن برپا نماید. لذا امیر مؤمنان مولای متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیه السلام می‌فرمایند که انما هو عید لمن قبل صیامه و شکر قیامه. این عید فطر عید برای کسی است که صیام او، روزه‌های او قبول شده باشد در درگاه خداوند، یعنی با شرایطش روزه گرفته باشد، یعنی به همون بلوغ روحیش رسیده باشد، به بلوغ معنوی. و شکر قیامه، و تمام نمازهایش را خداوند متعال بپذیرد. بعد می‌فرمایند که و کل یوم لا یعصی الله فیه فهو عید. در هر روزی که انسان در آن روز گناه نکند، مرتکب گناه نشود، اون برای او عید است. یعنی میتواند برای انسان هر روز عید باشد. این راه باز است. ماه مبارک رمضان بهانه است که انسان خودسازی نماید. مهم آن است که انسان این جذبه الهی را و این حالت معنوی را حفظ کند و بقیه سال ادامه بدهد. لذا می‌فرماید که هر روزی که انسان گناه نکند برای او عید است، یعنی موفقیت است و کامیابی است. در طول سال ما می‌توانیم همین عید را داشته باشیم اگر ما شیطان نفس خودت را باش مبارزه کنیم و شکستش بدهیم. جمله است که جبران خلیل جبران نویسنده لبنانی دارد و جمله خیلی زیبایی است که گوی معنویت و عرفان هم ازش ظاهر میشه. ایشون میگه که لذت حسی سرود آزادی است. انسان فکر میکند که آزاد شده است. آزادی واقعی چیه؟ میفرمایند که اما روح انسان در قفس مادی میماند تا اینکه او خودش را از بند مادیت رها سازد و به آزادگی برسد. آزادی برای جسم است و آزادگی شهید مطهری می‌فرمایند که برای چی؟ برای روح انسان است. لذا می‌فرمایند که پرواز روح زمان اتفاق می‌افتد که انسان خود را از لذائذ حسی رها سازد. اگر ما بتوانیم از این مادیات بگذریم، اون وقت هست که ما چیه؟ پرده های معنویت و مکاشفه کنار می رود و ما می توانیم ما سوای مادیت را ملاحظه کنیم و زیارت کنیم. آنچنانی که اولیاء الله در همین قبرستان دارالسلام نجف اشرف می رفتند و صدای عذاب مردگان را هم می شنیدند. اگر بخواد این پرده ها از چشم ما بره کنار، باید نفس خودش را ماچی از مادیت و
احساس حسی رها سازیم و به احساس معنوی دست یابیم. لذا می‌فرمایند که لذت معنوی فراتر از لذت حسی هست، ولی باز هم دست یافتنی است و تلاش و کوشش انسان میتواند به آنجا همچنین برسد. بعد می‌فرمایند که یک ماه مبارک رمضان ضیافت الله بود. نتیجه ضیافت الله باید لقاء الله باشد که همون عید فطر است، که در عید فطر روایت هست که ملکی بین آسمان زمین ندا می‌کنند که یا عباد الله اغدوا الی جوائزکم، بیایید جایزه های شما رو بگیرید. جایزه هاتون چیه؟ می‌فرمایند که رضوان خداست، همین که خداوند متعال شما را به حضورش بپذیرد. این بالاترین پیروزی است برای هر مؤمن و اولیاء الله. لذا می‌فرمایند که عظمت ماه شوال نیست. ماه شوال نتیجه ماه رمضان است. تلاش ما، سختی های روزه های ماه رمضان اون هست که ما را به نتیجه عید فطر و ماه شوال میرساند. ماه شوال نتیجه یک ماه روزه ماه رمضان هست. بعد امام سجاد علیه السلام در اینجا می‌فرمایند که جای دارد که ما این نعمت عظیمی که خداوند متعال به ما داده وداعش را با شکر آغاز کنیم و می‌فرمایند که هذا شهر مقام حمد و صحبنا صحبت مبرور، چون که خداوند متعال می‌فرمایند که برای هر عملی رو من واسطه قرار دادم، ملائکه اجرش رو بدهند یا ائمه اطهار یا پیامبر اکرم، ولی روزه تنها عملی است که من بدون واسطه خودم مستقیم وارد عمل میشم و بنده خود را به حضور میپذیرم. این بالاترین نعمتی است برای بندگان و اولیاء الله. لذا می‌فرمایند که این بزرگترین نعمت است و جای شکرگزاری دارد. لذا با سوز و گداز امام سجاد علیه السلام شکر می‌نمودند اول که خدایا تو ما را به این نعمت بزرگ گذاشتی است که ما دست پیدا کنیم. ماه رحمتی بود و با حالت جان کاندن و طاقت فرسا ما وداع می‌کنیم. بعد می‌فهمیم که وداع برای کسانی است که مأنوس با این ماه بودند، اما کسانی که مأنوس نبودند، کسی که هیچ رفیقی ندارد و مونسی نداشته است، برای او وداع نیست. وداع برای کسی است که مونسش قرآن بوده است، مونسش صیام و قیام بوده است، دعاهای سحرهای ماه رمضان بوده است، اشک‌های بوده است که او ریخته است. لذا الان اون لذت معنوی که در ماه رمضان داشته است، الان اونو دارد احساس می‌کند که دارد از دست می‌دهد. لذا جانسوزانه با ماه مبارک رمضان وداع می‌کند. انسان در این ماه به خاطر ترک گناه صاحب جواهر می‌فرمایند که گویا شبیه فرشته ها می‌شود و هم نشین فرشته ها می‌شود و به خدا نزدیکتر می‌شود. لذا هم قدر این ماه را بدانیم و هم آدابش را بهتر از با وداع و خواندن دعای 45 صحیفه سجادیه آدابش را باید رعایت کنیم. لذا می‌فرمایند که خلاصه مطلب این شد که وداع برای کسی است که مأنوس به عبادت و صیام بوده است. وداع برای کسی است که به بلوغ روحی رسیده است در ماه صیام. وداع برای کسی است که همنشین فرشته‌ها گشته است. لذا می‌فرمایند که للصائم فرحتان عند افطاره و فرحتان عند لقاء الله. برای روزه‌دار دو تا خوشی هست و فرحه هست، یکی هنگامی که افطار می‌کند و یکی
با خاطر لقاء الله هست. در اینجا یه حدیثی است از امام صادق و آن این است که در سوره ملک ما داریم که ما خداوند متعال مرگ و حیات را خلق کرد لیبلوکم ایکم احسن عملا. امام صادق علیه السلام می‌فرمایند که اینجا مراد این نیست که اکثرکم عملا، بلکه اصوابکم عملا. بهترین عمل این نیست که بیشترین عمل از لحاظ کوانتیتی باشه، بلکه از لحاظ کیفیت با اخلاص باشه. بعد امام صادق علیه السلام می‌فرمایند که و انما الاصابه خشیت الله. اصابه یعنی عمل دقیق، عملی که با اخلاص باشه، عملی است که درش خوف خدا باشه، با اخلاص باشه. بعد از عمل سریع انسان سیوش کنه. بعد می‌فرمایند که سیو کردن عمل، حفظ کردن عمل از خود عمل مهمتره. گاهی موقع ما 1 ماه روزه میگیریم گرسنگی، ولی میایم هی به این اون میگیم من 1 ماه روزه گرفتم، ثوابش رو از بین میبریم. میفهمن الابقاء علی العمل حتی یخلص یا یخلص اشد من العمل. از عمل حفظ کردن اون عمل مهمتره. ماه مبارک رمضان که آخرش داره میرسه سعی کنیم که چیه؟ ما پاس بداریم، از بینش نبریم با ریا و شوق و چیزای دیگه. حفظ کردن عمل امام میفرمایند که از خود عمل سخت‌تره. چگونه حفظ کنیم؟ خوف خدا در قلب داشته باشیم. خدایا نمیدانم این عملی که انجام دادم تو میپذیری یا نه، مورد قبول تو واقع شده است یا نه. انسان در قلبش خوف باشد، همین که بترسد خداوند میپذیره. کسایی هستن خصوصیت عمل انجام میدن و طلبکار خدا هم میشن، یعنی نه تنها خوف این را ندارن که آیا این عمل من در بارگاه اقدس اله بالا رفته است یا نه، طلبکارم میشه، اون عمل رو خیلی زودتر از اینا از بین میبره، با دست خودش هم از بین میبره. بعد میفرمایند که والعمل الخالص الذی لا تريد ان يعودك علیه احد. عمل خالص این است که تو نخواهی کسی تعریفت کنند تو چقدر مؤمن بودی، تو توفیق داشتی که 1 ماه روزه بگیری، ما که نتوانستیم. منتظر تعریف کسی نباشد و همچنین اجر کسی نباشد. کسی به او اجر بدهد الا الله، مگر خدا. اگر ما بتوانیم اعمال خود را در این 1 ماه این گونه حفظ کنیم، انشاءالله به بلوغ معنوی و روحی هم خواهید رسید. بعد می‌فرمایند که و نیت و افضل من العمل، نیت از عمل افضل تره، یعنی فضیلتش بیشتر است. که در روایت هست که نیت ریشه عمل است. بعضی از انگلیسی‌ها یا غیر مسلمانان روزه میگیرن، دکترا بهشون میگن، اما نیتش این نیست که عبادت رو انجام بده. می‌فرمایند که من نیت و افضل من العمل الا ان النیه هو العمل. بدان که نیت خودش عمله، یعنی خود نیت مرکز عمله. اگه ما بتوانیم مغز خود رو کنترل کنیم و دچار ریا نشیم و عمل خود را از بین نبریم، لذا خود عمل و جسه عمل رو ما حفظ کردیم و به مقامات عالی انشاءالله رسیدیم.